Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Sous le pont. با سلام، خانم آزاده قطبی، دکتر دارا عزیزی جراح و ویکتور هوگو سه موضوع متفاوت و گزارش در این برنامه زیر آسمان پاریس. خانم آزاده قطبی نقاش و عکاس، سالها ساکن فرانسه و امریکا، در سفرهایی که به نروژ داشته است با شهرتی که از آسمان این کشور میشناسیم نگاهی داشته است به نور و آسمان و همینطور به طبیعت، به برگ و درختان که در این گزارش خواهید دید. فرصت کوتاهی بود در ابتدای این ماه که در ماره در یکی از گالری های معتبر کارهای ایشان را ببینیم و شانس گفتگوی کوتاهی رو هم با ایشان داشته باشیم. در پایان یک عصر بهاری سری به یکی از گالری های محله مره در نزدیکی خانه ویکتور هوگو میزنیم تا دو سالن در یک نمایشگاه عکس های خانم آزاده قطبی را با عنوان ستایش نور ببینیم. سالن اول آسمان و سالن دوم برگ. در این نمایشگاه و گالری کار طبیعت در یک مکان اما با دو نگاه صورت گرفته است. عکاس خانم آزاده قطبی خواسته است رنگامیزی طبیعت را در عکس‌ها نشان بدهد. سالن اول با آفتابی درخشان که بر درختان تابیده است و دیرتر در کمی مانده به غروب همه عکس‌ها در زیر آسمان نروژ. غروب و تاریکی آغاز شب در آسمان نروژ شهرت و تماشای متفاوت دارد. خانم قطبی میگوید این چرخش رنگ در آسمان که به غروب طولانی شهرت دارد سایه روشنی است که زمانش در پایان شب بسیار کوتاه است و عکس‌های او نگاه به طبیعت در همین فاصله کوتاه زمانی است. عکس‌ها به نقاشی میماند اما در واقع رنگ موج‌های نوری است که به لنز دوربین نشسته است. در واقع میتوان گفت حرکت‌های عکس تکنیک جابجایی دوربین است. در زیبایی هر تابلو این پرسش به ذهن میآید که تکنیک عکاسی چقدر به کار آمده و یا اینکه آیا نور صاحب و خلاق عکس هاست. خانم قطبی میگوید در نمایشگاه 3 سال پیشش در لندن معکوس این سری کارها را جستجو کرده بوده است و حالا به تلافی دوربین تکان میخورد تا موج و ارتعاش تماشا را به عکس ها بیاورد. خانم آزاده قطبی از نقاشی به عکاسی آمده است. نزدیک به 2 دهه است که عکاسی میکند و میگوید اولین بار که برگ ها را دیدم گفتم اگر آن را نقاشی کنم کاری اضافه نکردم، باید از آنها عکس بگیرم. همان برگ هایی که آبر گاه ندیده و گاه دانسته روی آن گام برمی‌دارد. در یک جمله دوربین خانم قطبی بوم و قلمموی او شده است تا با دوربین نقاشی کند و چون این هر دو یعنی نقاشی و عکاسی را میشناسد بیننده این هر دو را همزمان در عکس ها می‌بیند. و در پایان بازدید از نمایشگاه قبل از ترک محل یک پرسش همیشگی از عکاسان که 15 سال پیش در دیداری با عباس کیارستمی اول بار مطرح شد. عکس عکاس را انتخاب می کند یا عکاس عکس را؟ اتفاقا در این موضوع یه برگ مرده رو که پیدا کردم اون تشویقم کرد که عکاس بشم، برای در اصل من نقاش هستم. فکر میکنین اقلا 15 ساله که نقاشی میکنم، ولی یه برگ خیلی زیبا ولی
شکسته رو یه روز دیدم و به نظر من انقدر زیبا بود که میخواستم حتما عکس ازش بردارم، نه که سعی کنم کپیش کنم، نقاشیش کنم. و از اون روز شروع کردم عکاسی، ولی کاری که الان این دفعه میبینین درست کار برعکس. اتفاقا میخواستم که از نزدیک دقت نکنین که دقیقاً ببینین یک برگ چه شکلیه. میخواستم اتفاقاً کامera رو با کامera رو تکون بدم که یه حس از اینکه طبیعت رنگامیزیش چطوریه، حس راه رفتن در طبیعت چطوره، و سعی کردم با کامرام نقاشی کنم. اگر نگاه کنین اتفاقا از نزدیک، هرچه اتفاقا نزدیکتر به عکس میرسین میبینین که بیشتر شبیه به یه نقاشیه و نه یه عکس کپی طبیعت. چقدر دوربین از شما اطاعت کرده در این کارا؟ به نظر من مثل یه رقص بود اتفاقا، یه رقصی که هم من هم کامera با هم، یکی جلو میرفت اون یکی پشت میرفت، یه جور یه تانگوی هنری بود. یعنی این نبود که من دقیقاً به کامera میگفتم چی کار بکن. انجمن فرهنگ آزاد ایران به مدیریت خانم ناهیده انزلیچی ماهانه یک جلسه ادبی فرهنگی هنری برگزار می‌کند و میهمانان متفاوت آمده از ایران، شخصیت‌های فرانسوی و یا ایرانی. اما این بار دکتر دارا عزیزی جراح که تمام عمر خودش رو با آنکه پدر ایرانی مادر فرانسوی امکانات شغلی در فرانسه در ایران گذراند و همیشه در بیمارستان‌های دولتی کار کرد یا در سپاه بهداشت و گفته‌هایی که در این گزارش خواهید دید. از آنجا که اغلب سخنرانی به زبان فرانسه است، البته فارسی هم هست، بخش کوتاهی رو در این برنامه می‌بینید و متن کامل حدود 80 دقیقه رو میتونید در سایت تلویزیون ایران فردا در این نشانی از هر دری سخنی مشاهده کنید. درود بر فرهنگ دوستان عزیز، به انجمن فرهنگ آزاد خوش آمدید. Alors, bienvenue à l'association Culture Libre. خانم ناهیده انزلیچی بار دیگر جلسه ماهیانه انجمن فرهنگ آزاد را مدیریت می کند و این بار سخنران میهمان دکتر دارا عزیزی جراح ایرانی فرانسوی است که چون تحصیلاتش را در فرانسه به پایان برد، خدمت سربازی را در سپاه بهداشت و سپس در بیمارستان سینا زیر نظر پروفسور عدل به خدمت پزشکی پرداخت. Alors, aujourd'hui, j'ai l'honneur de vous présenter Dr. Dara Azizi, chirurgien. Dr. Azizi, il va parler de 50 années de pratique médico-chirurgicale. Conférence, ça sera en français, mais bien entendu, s'il y a des questions-réponses en persan, c'est possible aussi. Dans ma longue vie professionnelle, aussi bien en Iran qu'en France, j'ai toujours tout tenté et surtout essayé d'être le plus actif possible. En Iran, à l'université de Téhéran, je faisais partie, ou j'étais membre de plusieurs revues médicales, et en particulier de Teb Umumi. سخنرانی دکتر عزیزی در واقع بازگوی یک زندگی است، اینکه مسیر شغلی خود را چگونه گذرانده است، برداشتش از علم پزشکی و همزمان شغل پزشکی چیست. دکتر عزیزی که مدتها در سیستان و بلوچستان به طبابت پرداخت میگوید زمان شهبانو فرح پهلوی به زاهدان آمدند و بازدید ایشان از 2 بیمارستان بود و هر 2 بار من را در هر 2 بیمارستان به عنوان جراح دیدند و دانستند کمبود جراح در آن سالها در منطقه چگونه بوده است. دکتر عزیزی از روند خدمات رایگان پزشکی که ثروتمند و مستمند چگونه در برابر حق درمان می توانستند در ایران مداوا شوند سخن می گوید. دکتر عزیزی 2 سال پس از تغییر حکومت در ایران ناچار به ترک کشور شد. دکتر عزیزی به دنبال بازگشت مجدد به فرانسه این بار
خدماتش را در بیمارستان‌های فرانسه دنبال کرد، اما از زمان بازنشستگی اکنون و بیشتر در جوامع فرهنگی و هنری حضور می‌یابد و حاشیه اضافه نیست که گفته باشیم هر جا صحبتی از ایران هست دکتر عزیزی حضور دارد. در طی کنفرانس می‌بینیم که وی با دقت تمام در این سالها آرشیو نشریات را حفظ کرده و از اینکه روزنامه محلی فرانسوی از او به عنوان یک پزشک ایرانی یاد کرده غرق مسرت و افتخار است. Sans faire de la publicité tapageuse, je suis allé parler de l'Iran, de mon beau pays l'Iran, et même les journaux locaux en ont fait, m'ont donné l'honneur de leur première page. Le docteur Azizi est arrivé, elle parlait sur son beau pays l'Iran. Bon, c'est de mon devoir. Ça c'est un journal montagne et ainsi de suite. Bon, on passe au suivant. Je vais vous demander votre avis. Le livre que je suis en train d'écrire, je l'ai appelé Le baptême du Karabakh. دکتر دارا عزیزی قصد انتشار کتابی را دارد که در زیر چاپ است و بخش‌های زیادی از این کنفرانس در آن کتاب با اسناد منتشر می شود. La photo de cette jeune fille charmante, plaisante, avec un beau sourire, où je mets le chirurgien gâteux et grabataire qui donne l'ordre à l'étudiant de pratiquer ceci ou de ne pas faire cela. Voilà, ben c'est tout ce que j'avais à vous dire. Comme dit bien les acteurs, je vais me pencher en avant. در بخش پرسش و پاسخ وی اشاره به زمانی دارد که در حومه تهران به دلیل بروز حادثه برای آقای علی اکبر ولایتی که بعدها وزیر خارجه شد با امکانات ناچیز محلی وی را عمل می کند و بعدها در پاریس دکتر عزیزی میهمان آقای علی اکبر ولایتی می شود. از دکتر عزیزی درباره خودکشی بیماران به مدد علم پزشکی نیز پرسیده شد و او آشکارا با این امر مخالفت کرد. دکتر عزیزی گفت من برای نجات بیمار تحصیل کردم و نه برای گرفتن جان او. دکتر عزیزی همچنین گله‌مند قوانین کنونی پزشکی در فرانسه است که به سبک امریکا بیماران می توانند به اغراق از دکتر معالج خود شکایت کنند و حتی می گوید یکی از همکاران او قبل از آغاز رسیدگی خودکشی کرد. خاطرات دکتر عزیزی گنجینه و تاریخچه‌ای از روند پزشکی در ایران است. همانگونه که در ابتدای برنامه هم اشاره شد، علاقمندان به سخنان او می توانند در سایت تلویزیون ایران فردا در بخش از هر دری سخنی متن کامل این سخنرانی را در اختیار داشته باشند. و حالا گزارش پایانی خانه ویکتور هوگو و شخصیت ویکتور هوگو، کاری هم ساده و هم بسیار دشوار، چرا که درباره این آزادیخواه، نویسنده، شاعر، آرمانخواه و هر آنچه که صفت انسانی است رو می شود درباره او به کار برد، هم بسیار می شود گفت و هم بسیار دشوار است که گفت. خانه ویکتور هوگو اخیراً مرمت شد و این شانس برای من که بتونم با هیئت روزنامه‌نگاران بین‌المللی در یک گزارش ویژه هم مدیر موزه رو دیده باشم و هم اطلاعات کافی رو برای دانستن و شناسایی بیشتر ویکتور هوگو در اختیار بگیرم. خانه ویکتور هوگو یکی از معتبرترین موزه های پاریس هست، اگرچه تعداد بازدید کنندگان در شمار برج ایفل و یا کلیسای نوتردام نیست، اما مکانی است در واقع مقدس، نه از بابت مذهب، از بابت آنچه که خواهید دید و خواهید شنید. میدان ووژ اولین ساعات بامدادی در پاریس، یکی از قدیمی‌ترین میادین شهر در گوشه جنوبی میدان، خانه مسکونی ویکتور هوگو که حالا به موزه‌ای تبدیل شده و هر روزه بازدید کنندگان بیشمار دارد. به دنبال مرمت و افتتاح یک سالن مجزا
دلیلی برای حضور در این مکان زیبا و متفاوت است که همین طاق نصرت ها تمام میدان را دور میزنند. این 2 تن از کارمندان موزه هستند که در برابر محبتشان چون روز رسمی کارشان نبود اجازه داشتند در برابر دوربین بایستند و سخنی بگویند. قبل از شنیدنی ها به دیدنی های گذرا توجه کنید که زندگی ویکتور هوگو تبعید و اتاق کار و خواب او را می شود دید. ایشان آقای ژرار اودینه مدیر موزه که برای روزنامه نگاران دانسته هایش را می گوید و کمی دیرتر در یک گفتگوی اختصاصی دانسته هایش را خواهیم شنید. آقای اودینه، با این نمایشگاه چه چیز بیشتری را می توانیم درباره ویکتور هوگو بدانیم که پیشتر نمی دانستیم؟ Je pense que cette exposition souhaite éclairer un aspect de la créativité, du génie de Victor Hugo, qui est peut-être le moins connu. گمان دارم نمایشگاه از زاویه‌ای می‌خواهد نبوغ ویکتور هوگو را به ما بشناسد که شاید کمتر شناخته باشیم. همه نویسنده و خالق بینوایان را می‌شناسند، مرد متعهد و آرمانخواه. اما امروز حتی بیش از گذشته ویکتور هوگوی نقاش را با آثارش می‌شناسیم که نقاشی متفاوت قرن 19 بود. ویکتور هوگوی دکوراتور را هم کمتر می‌شناسیم، آنجا که کارش به تئاتر برمیگشت و یا که شهروندی که می‌خواهد در خانه مسکونیش چیدمان متفاوتی بسازد. خانه مسکونی اینجا در طبقه بالای ما همین را میگوید. Là, il va pouvoir donner libre cours à sa passion de décorateur et faire de cette maison une œuvre d'art à part entière. Et pour vous, quelle est la raison pour que Victor Hugo soit plus connu en tant qu'écrivain français à l'extérieur de la France? Il y a un dicton qui dit nul n'est prophète en son pays. Alors Victor Hugo est quand même très connu en France. آقای اودینه، برای شما چه دلیلی توجیه کننده این است که ویکتور هوگو شناخته شده ترین نویسنده فرانسوی در بیرون مرزهای کشور است؟ ضرب المثلی داریم که میگوید هیچ کس در زادگاهش پیامبر نیست. شاید که در فرانسه برای این باشد که به اوج و غربتش آگاهیم و شاید هم برای اینکه نوشته‌هایش به کتب درسی در فرانسه آمد. اما در بیرون مرزهای فرانسه بینوایان به شکل تئاتر موزیکال و یا فیلم سینمایی باعث این امر میتوانست باشد، به خصوص به دلیل اصرار ویکتور هوگو به حرمت و استقلال ملت‌ها و مردم. در کوبا خانه‌ای به نام ویکتور هوگو وجود دارد چون او چند مطلب در این باره نوشت، یا که در چین آثارش همواره خوانده شده و می شود. یادم هست در روسیه و گرجستان کسانی را دیدم که کاملا از حفظ اشعار ویکتور هوگو را می خواندند.
À Cuba, par exemple, il y a une maison Victor Hugo, parce que Victor Hugo a écrit trois lettres pour l'indépendance de Cuba. En Chine, Une question peut-être mal placée. La première fois que j'ai visité la maison de Victor Hugo en haut avec ma... و حالا یک پرسش خصوصی. اولین بار که چندین دهه پیش پا به این خانه گذاشتم با یاد خوانده های بینوایان و این خانه مجلل مشکل داشتم. ویکتور هوگو کجا بود و کجاست؟ این خردگیری را بسیاری مطرح می کنند. می دانید گمان دارم داماد کارل مارکس بود که نوشته تندی را در این ارتباط به روی کاغذ آورد. یعنی نوشت که ویکتور هوگو یک بورژوای ثروتمند بوده است. البته باید بگویم ما نویسندگان دیگری هم داریم که حتی متعهدتر از ویکتور هوگو بودند و در عین حال ثروتمندتر از او. اما یک نکته را فراموش نکنیم. ویکتور هوگو گفتارش را زندگی کرد و از عمر خودش مایه گذاشت. در خانه‌اش در گرونوزه شام دادن به کودکان بی‌بضاعت به تکرار و تداوم نشان داد که او واقعاً چه می‌اندیشید و این قانون او بود که 1/3 درآمدش را خرج مستمدان بسازد. important d'enfants pauvres de Guernesey. Et je crois que les Hugoliens se sont amusés à calculer, ils donnaient presque un tiers de ses revenus pour aider les pauvres. Et dernière question, si vous deviez laisser un message... و حالا آقای اودین آخرین پرسش. اگر شما نوشته و یا شعری را قرار باشد برای بینندگان ما به طور هدیه تکرار کنید، آن نوشته چه خواهد بود؟ راستش ترجیح میدم به جای سلیقه خودم بگویم به هر کتابی که مایلید سری بزنید و با مطالعه کتاب جمله و یا جملاتی را به سلیقه خود برگزینید. من هم مانند دیگران در مدرسه آثار ویکتور هوگو را خوانده بودم، ولی زمانی که مدیر این موزه شدم دوباره شروع به خواندن کردم. خواندن آثارش تجربه‌ای متفاوت بود که جایگزینی ندارد. وقتی کتاب مردی که میخندد را میخواندم در هر صفحه دوباره زیر چندین جمله خط میکشیدم. هر جمله زیبایی و غنی از فکر و باور است. به همین دلیل بهتر است هر خواننده جمله خودش را در آثار ویکتور هوگو بیابد. On avait énormément d'infiltration, les décors ont été déposés en 2012, restaurés, et cette serre a été reconstruite en parce que la machinerie, c'est le foyer, le Saint-Exil, c'est reconstruire un foyer, et c'est pour ça que ces cheminées deviennent extrêmement monumentales. Là, on a ces serres à 2 étages dont je vous ai parlé, qui était l'un des gros enjeux de la restauration d'Hauteville. حالا با ترک موزه با راه رفتن در کوچه های جنب خانه ویکتور هوگو هنوز ساعتی به ظهر مانده، اما رفتن به این مکان و نوشیدن چای یا قهوه لذت بازدید را تکمیل می کند. در رستوران گردانندگان وقتی دانستند تلویزیون ایرانی نام برنامه زیر آسمان پاریس و دلیل حضور بازدید از موزه ویکتور هوگوست، صمیمیتر به گفتگو پرداختند و سورپریز زمانی که سراغ و جستجوی عکسی از ویکتور هوگو را دست کم گرفتم و رابطه و فاصله آشپز رستوران را با ویکتور هوگو پرسیدم. Nous sommes à 200 mètres de la maison de Victor Hugo. Quel est votre rapport et votre distance avec Victor Hugo? Mon rapport à Victor Hugo, un rapport, j'aime beaucoup Victor Hugo.
Je lis beaucoup. Une prof Je vous récite un petit... avec la joie. Alors, qu'est-ce qu'on peut... Oui, demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Merci beaucoup. فردا در ابتدای سحر وقتی دهکده سفید می شود خواهم رفت. می بینی؟ می دانم که در انتظارم هستی. از جنگل و کوه عبور خواهم کرد.